وقتی نمیدونی چی بپزی، یه سر به پخت و پز بزن. بریم با هم ببینیم چجوری این مربای کدو حلوایی خوشمزه و ترد رو پختم. توی یه کاسه بزرگ آهک رو ریختم. به آهک آب اضافه کردم. بعد با یه قاشق چوبی یکم هم زدم و گذاشتم آهک ته‌نشین بشه. حدود 1 ساعت یا بیشتر طول میکشه. کدو رو شستم. بعد از وسط اونو نصف کردم. چون کدو یه مقدار سفته، با یه چاقوی بزرگ و با احتیاط اونو برش زدم. نصف کدو رو برای پوره گذاشتم و نصف دیگه‌ش رو برای مربا. کدو رو قاچ کردم. پوست کدو رو گرفتم. کدو رو مکعبی خورد کردم. کدوها رو توی کاسه بزرگ ریختم. وقتی آهک ته‌نشین شد، یه لایه سفید نازک روی آب مونده بود که اونو با قاشق گرفتم. آب آهک رو با ملاقه آروم از آهک جدا کردم که دوباره با هم مخلوط نشن. آب آهک رو روی کدوها ریختم.
با یه قاشق چوبی آباهک و کدوها رو یه مقدار هم زدم و گذاشتم حدود 12 ساعت موند. بعد از 12 ساعت دوباره یکم با قاشق چوبی اونو هم زدم. آباهک رو خالی کردم و کدوها رو 5 بار شستم. رو کدو آب ریختم و گذاشتم 5 ساعت بمونه. هر 1 ساعت یه بار هم اونا رو شستم، آبکش کردم و دوباره روشون آب ریختم. بعد از آماده کردن کدوها شکر رو داخل قابلمه ریختم. به شکر آب اضافه کردم. هم زدم که آب و شکر تا اندازه‌ای با هم مخلوط بشن. رو شعله زیاد گذاشتم که شکر کاملا حل بشه و شربت جوش بیاد. وقتی جوش اومد چوب دارچین و آب لیمو رو بهش اضافه کردم. گذاشتم شربت 5 دقیقه بجوشه. با احتیاط کدوها رو تو شربت ریختم. مثل مرباهای دیگه است و نیازی به هم زدن نداره. فقط یه مقدار مواد رو با هم مخلوط کردم و رو شعله زیاد گذاشتم که شربت به جوش بیاد. وقتی جوش اومد شعله رو کمتر کردم و روی شعله متوسط گذاشتم که مربا بپزه. بعد از 1 ساعت یکم مربا رو هم زدم. بعد از حدود 2 ساعت و نیم مربا پخت و به این شکل در اومد. وقتی مربا رو تو شیشه ریختم گذاشتم چوب دارچینم تو مربا بمونه. شربت مربا هم بین 2 تا انگشت کش می اومد و قوام اومده بود. همونجور که میبینین مربا کاملا پخته ولی اصلا له نشده، مکعبی مونده، خیلی ترد و براق و خوش رنگه. اینم از مربای کدو حلواییمون، خوشمزه، خوش رنگ با عطر دارچین، یعنی هر چی ازش تعریف کنم کمه. مرسی که تا اینجا نگاه کردید و تا یه پخت و پز دیگه خدا نگهدارتون.